جوان برآراست از خویشتن، سخنگوی و بینادل و پاکتن. همیدون به ضحاک بنهاد روی، نبودش جز از آفرین گفتگوی. بدو گفت اگر شاه را درخورم، یکی نامور پاک خالیگرم. چو بشنید ضحاک بنواختش، ز بهر خورش جایگه ساختش. کلید خورشخانه پادشاه، بدو داد دستور فرمانروا. فراوان نبود آن زمان پرورش، که کمتر بود از کشتن هاخورش. پس آهرمن بدکنش رای کرد، به دل کشتن جانور جای کرد. ز هر گوشت از مرغ و از چارپای، خورشگر بیاورد یک یک بجای. به خونش بپرورد بر آن سان شیر، بدان تا کند پادشاه را دلیر. سخن هرچی گویدش فرمان کند، به فرمان او دل گروگان کند. بخورد و بدو آفرین کرد سخت، مزه یافت خواندش ورا نیک بخت. چنین گفت ابلیس نیرنگ ساز، که جاوید زی شاهی گردن فراز. چو فرداد از آن گونه سازمت خورش، که از او باشدت سر به سر پرورش. برفت و همه شب سگالش گرفت، که فردا ز خوردن چی سازم شگفت. دیگر روز چون گنبد لاجورد، برآورد و بنمود یاقوت زرد. خورش ها ز کبک و تذرو سپید، بسازید و آمد دل پر امید. شه تازیان چون به خوان دست برد، سری کم خرد مهری او را سپرد. سوم روز خوان را به مرغ و بره، بیاراستش گونه گون یکسره. به روز چهارم چون بنهاد خوان، خورش ساخت از گوشت گاو جوان. بدو اندرون زعفران و گلاب، همان سال خوردم می و مشک ناب. چو ضحاک دست اندر آورد و خورد، شگفت آمدش زان هوشیوار مرد. بدو گفت بنگر که تا آرزوی، چی خواهی بخواه از من ای نیک خوی. خورشگر بدو گفت که پادشاه، همیشه بزی شاد و فرمان روا. مرا دل سراسر پر از مهر توست، همه توشه جانم از چهر توست. یکی حاجت استم به نزدیک شاه، وگرچه مرا نیست این پایگاه. که فرمان دهد شاه تا کتف اوی، ببوسم بمالم برو چشم و روی. چو ضحاک بشنید گفتار اوی، نهانی ندانست بازار اوی. بدو گفت دادم من این کام تو، بلندی بگیرد از این نام تو. بفرمود تا دیو چون جفت اوی، همی بوسه داد از بر سفت اوی. ببوسید و شد در زمین ناپدید، کس اندر جهان این شگفتی ندید. دو مار سیاه از دو کتفش برست، غمی گشت و از هر سوی چاره جست. سرانجام ببرید هر دو ز کفت، سزد گر بمانی از این در شگفت. چو شاخ درخت آن دو مار سیاه، برآمد دگر باره از کتف شاه. پزشکان فرزانه گرد آمدند، همه یک به یک داستان ها زدند. ز هر گونه نیرنگ ها ساختند، مران درد را چاره نشناختند. بسان پزشک پس ابلیس تفت، به فرزانگی نزد ضحاک رفت. بدو گفت کین بودن کار بود، بمان تا چه گردد نباید درود. خورش ساز و آرامشان ده بخورد، نباید جز این چاره نیز کرد. بجز مغز مردم مدهشان خورش، مگر خود بمیرند از این پرورش. سر نر دیوان از این جستجوی، چی جست و چی دید اندر این گفتگوی. مگر تا یک چاره سازد نهان، که پردخته ماند ز مردم جهان.